500 سال تنهایی. ظهور علم و صنعت نوین باعث انقلاب دیگری در روابط انسان و حیوان شد. انسان در طی انقلاب کشاورزی صدای حیوانات و گیاهان رو خاموش کرد و اپرای بزرگ جهان روح باور رو به گفتگوی میان انسان و خدایان مبدل کرد. در جریان انقلاب علمی خدایان را هم به سکوت واداشت. جهان حالا نمایشی تک نفره بود. انسان به تنهایی روی صحنه خالی ایستاد، به گفتگو با خودش، بی چک و چانه زدن با کسی و برخوردار از توانمندی‌های عظیم بدون هیچ تعهد و تکلیفی. انسانی که رمز قوانین خاموش فیزیک و شیمی و زیست شناسی رو باز کرده بود و حالا هر کاری میخواست میتونست باهاشون انجام بده. در زمانهای بسیار دور اون شکارگری که به علفزارهای استوایی میرفت از گاو نر وحشی درخواست کمک میکرد و گاو هم از اون چیزی میخواست. در عهد باستان کشاورزی که میخواست گاواش شیر زیادی تولید کنن خدای آسمونی بزرگی رو به کمک میطلبید و اون خدا هم شرایط خودش رو قید میکرد. اما کارکنان سفیدپوش واحد تحقیق و توسعه شرکت نسله برای افزایش تولید روزانه لبنیاتشون ژن‌ها رو بررسی میکنن و ژن‌ها در عوض هیچی نمیخوان. البته انسان‌های عضو واحد تحقیق و توسعه هم مثل شکارگران و کشاورزان افسانه‌های خودشونو دارن. مهمترین اونا سرقت ادبی بیشرمانه‌ای از داستان درخت معرفت و باغ عدن. اما صحنه رویدادها به باغی در وولستروپ مانور در لینکلنشایر منتقل میشه. طبق این افسانه اسحاق نیوتن در آن باغ زیر درخت سیبی نشسته بود که سیب رسیده‌ای روی سرش میفته. نیوتن کنجکاو شد که چرا سیب صاف به پایین افتاد و مثلا مورب نیفتاد یا رو به بالا نرفت. بررسی‌هاشون رو به کشف نیروی جاذبه و قوانین مکانیک نیوتنی رسوند. داستان نیوتن افسانه درخت معرفت رو دگرگون میکنه. در باغ عدن ماجرا با ماری آغاز میشه که وسوسه گناه رو در دل انسانا میندازه و با این کار خشم خدا رو بر اونا نازل میکنه. آدم و حوا هم بازیچه مارند و هم بازیچه خداوند. برعکس در باغ وولستروپ انسان یگانه عامل اثرگذاره. با اینکه نیوتن خود مسیحی خیلی مؤمنی بود که وقتش رو بسیار بیش از اون که صرف مطالعه قوانین فیزیک بکنه به خوندن کتاب مقدس میگذرون، انقلاب علمی که اون درش نقش داشت کتاب مقدس رو به حاشیه روند. زمانی که جانشینان نیوتن در صدد بر اومدن افسانه‌ای مشابه سفر پیدایش برای خودش بنویسن، خداوند یا مار رو به خدمت نگرفتند. باغ وولستروپ را قوانین ناپیدای طبیعت اداره میکنن و ابتکار عمل رمزگشایی از این قوانین هم کاملا در دست انسانه. شاید این داستان با افتادن سیبی بر سر نیوتن آغاز بشه، ولی این سیب این کار را عمدن انجام نداد. در افسانه باغ عدن انسان‌ها بابت کنجکاوی و میل به کسب دانش و آگاهی مجازات میشن. خداوند اونا رو از بهشت بیرون میندازه. در افسانه باغ وولستروپ کسی نیوتن رو مجازات نمیکنه. تازه برعکس خیلی هم انسان رو به لطف کنجکاوی اون انسان جهان رو خیلی بهتر میشناسه و قدرتش افزایش پیدا میکنه
و گام دیگه‌ای به بهشت فناوری نزدیک میشه. آموزگاران بیشماری در سراسر دنیا افسانه نیوتن رو نقل میکنن تا کنجکاوی رو در انسان‌ها بر بیانگیزن و تلویحاً به این اشاره میکنن که فقط با کسب دانش کافی میتونیم بهشت رو همینجا روی زمین برپا کنیم. در واقع خداوند حتی در افسانه نیوتن هم حضور داره. وقتی فناوری زیستی و نانوتکنولوژی و دیگر محصولات علم به ثمر بنشینن، انسان خردمند به قدرت‌های خداگونه دست پیدا میکنه و به نخستین جایگاهش همون درخت معرفت کتاب مقدس برمیگرده. شکارگر خوراکجوهای کهن صرفاً گونه حیوانی دیگه‌ای بودن. کشاورزان و دامداران خودشون رو اشرف مخلوقات میدونستن و ما به لطف دانشمندان به مقام خدایی میرسیم. در حالی که انقلاب کشاورزی باعث ظهور ادیان خداباور شد، انقلاب علمی آیین‌های اومانیستی را پروروند که در اونها انسان جایگزین خدایان شده. خداباوران تئوس، معادل یونانی خداباوران تئوس یا همون معادل یونانی خدا را میپرستند و انسان باوران انسان را. اندیشه بنیادین آیین‌های انسان باوری چون لیبرالیسم و کمونیسم و نازیسم اینه که انسان خردمند ذاتی منحصر به فرد و مقدس داره که منبع هر گونه مرجعیت و معنا در جهانه. خوب و بد هر چی در دنیا روی میده بر اساس تأثیر اون رویداد بر انسان خردمند تعیین میشه. خداباوری کشاورزی سنتی رو با نام خدا توجیه میکرد، اما انسان باوری کشاورزی و دامداری صنعتی نوین را با نام انسان موجه جلوه میده. کشاورزی صنعتی نیازها و خواسته ها و امیال انسان رو تقدیس میکنه و هر چه غیر از اونه رو نادیده میگیره. کشاورزی و دامداری صنعتی به حیوانات که از تقدس ذات انسان بی بهره اند هیچ گونه علاقه و دلبستگی نداره و هیچ نیازی هم به خدایان نداره، زیرا علم و فناوری نوین قدرت‌هایی به انسان میبخشه بسیار فراتر از قدرت خدایان کهن. علم شرکت‌های جدید رو قادر میکنه گاو و خوک و مرغ و خروس رو وادارن به شرایطی گردن بدن بسیار سخت‌تر از وضعیت حاکم بر جوامع سنتی کشاورزی. در مصر باستان یا در امپراتوری روم یا در چین قرون وسطی انسان‌ها از زیست شیمی و علم ژنتیک و جانورشناسی و اپیدمی شناسی درکی بسیار جزئی و ابتدایی داشتند. در نتیجه توان دخالتشون محدود بود. در اون روزگار خوک و گاو و مرغ و خروس آزادانه در بین خونه ها میچرخیدن و در میان توده های زباله و بیشه های دور و اطراف به دنبال مواهب خوراکی میگشتن. اگر دهقانی جاه طلب میکوشید هزاران حیوان در قفس شلوغ حبس بکنه، احتمالاً بیماری همهگیر کشنده‌ای به بار می آورد که همه حیوانات و همچنین بسیاری از روستایی‌ها رو به نابودی میکشون و هیچ کاهن یا خدایی نمیتونست مانع اون بشه. اما زمانی که علم جدید از اسرار بیماری‌های همهگیر و عوامل بیماریزا و آنتیبیوتیک‌ها پرده برداشت، ایجاد قفس و آغل و خوکدونی صنعتی عملی شد. امروزه با کمک انواع واکسیناسیون و دارو و هورمون و آفتکش و البته سیستم مرکزی تهویه و دستگاه تغذیه خودکار
این امکان فراهم شده که 10,000 خوک یا گاو یا مرغ و خروس ردیف در قفس‌های تنگ کنار هم قرار داده بشن و با بازدهی بی سابقه گوشت و شیر و تخم مرغ تولید کنند. در سالهای اخیر که بازاندیشی در روابط انسان و حیوان آغاز شده، چنین کارهایی با انتقادات روزافزون مواجه شده. ما ناگهان شروع کردیم به ابراز علاقه بی سابقه به سرنوشت شکل‌های به اصطلاح نازل‌تر حیات. شاید به این علت که چیزی نمونده خودمون نیز یکی از اونا بشیم. آیا هر زمان که برنامه‌های کامپیوتری به هوش فراانسانی و قدرت‌های بیمانند دست پیدا بکنند، برای اون برنامه‌ها ارزشی بیش از انسان‌ها قائل میشیم؟ مثلا آیا درسته که موجودی با هوش مصنوعی انسان‌ها رو استثمار بکنه یا حتی اونا رو بکشه تا نیازها و امیال خودش رو محقق بکنه؟ آیا هرگز نباید به چنین موجودی علی‌رغم هوش و قدرت برترش اجازه چنین کاری رو بدیم؟ پس چرا بهره کشی از خوک‌ها و کشتنشون برای انسان‌ها کاری اخلاقیه؟ اگر انسان‌ها جوهری سحرآمیز دارن، به علاوه هوش بیشتر و قدرت برتر که از خوک و مرغ و خروس و شامپانزه و برنامه کامپیوتری متمایزشون میکنه، اگر اینطوره اون جوهر از کجا میاد و چرا مطمئنیم که هوش مصنوعی هیچ وقت نمیتونه به اون دست پیدا بکنه؟ و اگر چنین جوهری اصلا وجود نداره، آیا دلیلی داریم که همچنان برای زندگی انسان ارزش خاصی قائل بشیم، حتی بعد از اون که هوش و قدرت کامپیوتر از انسان پیشی بگیره؟ به راستی آنچه ما انسان‌ها رو در وهله اول تا این حد هوشمند و قدرتمند میکنه چیه؟ و چقدر احتمال داره ناانسان‌ها با ما برابری کنن و از ما پیشی بگیرن؟ در فصل بعد به بررسی ماهیت و قدرت انسان خردمند میپردازیم تا نه تنها به درک بیشتری از روابط اون با دیگر موجودات نائل بشیم، بلکه از آنچه در آینده ممکنه برامون پیش بیاد و از ماهیت روابط میان انسان‌ها و بر انسان‌ها هم بتونیم آگاهی پیدا بکنیم.